دوست می‌دارم. تو زیبایی شبیه شعرهای من. زمینی ولی اندر فراسوی حیات من تو یک آسمانی. مادر تو یکتایی، تو تنهایی، تو والاتر زهر شی کبریا مادر. برای ما جگربندان تو چون جان. ایا مادر تو میدانی از آن روزی که درد آمد سراغت، از آن شبها که بسپردی به درگاه خدا آمد و من هم زجرهایت را بدیدم. ورق پشتی ورق اندوه چیدم و من هم دردهایت را کشیدم. از آن لحظه درونی هر دقیقه خدا را ظاهر کردم که با تو طالب مقصود برگردم. خدا را التجا دارم شفایت را فرستد تا شدی هم جای شادی، تو عمر سالم و زیبا بیمانی، تو صدر ناتمامم را با چشمان قشنگ خویش خوانی. تمام حرفهای من، تمام رازهای من فدایت مادری در قالب اشعار آینده. تو پایداری یا مادر، تو میدانی که من یک عاشق زندگانی بیشتیت. ایا مادر و مهر بیکرانی تو و عشق جاویدانی تو که هرگز من ندیدم ذره‌ای از ما جدا باشی. تو در اندیشه های ما رها باشی. تو را من دوست می‌دارم ایا مادر و هستیت قسم مادر. با عمق بیکرانی ها روم بر جستجوی تو، شوم در پرسجوی تو، شوم آینده بخش تو برای هر غروبی تو، شوم از نو طلوعی تو شروعی تو را من دوست می‌دارم ایا مادر، دوست می‌دارم.